نام او در سراسر جهان ستوده می شود و سخنانش حکمت بی زمانی را در خود دارند. مولانا جلال الدین رومی شاعر، فیلسوف و عارف بزرگی که آثارش مرزهای زمان، فرهنگ و مذهب را پشت سر گذاشته است. اما او کی بود و چه چیزی سخنانش را چنین قدرتمند ساخت؟ جلال الدین رومی در سال 1207 در بلخ که اکنون در افغانستان است به دنیا آمد. بلخ در آن زمان یکی از مراکز فرهنگی و علمی مهم جهان اسلام بود و به دلیل موقعیت جغرافیایش محل تلاقی فرهنگ‌ها و تمدن‌های مختلف به شمار می‌رفت. این شهر باستانی با تاریخچه‌ای غنی و پر از داستان‌های شگفت‌انگیز محیطی مناسب برای رشد و پرورش ذهن‌های بزرگ فراهم می‌کرد. پدرش بهاءالدین ولد از علمای برجسته بود. او نه تنها در علوم اسلامی تبحر داشت بلکه به عنوان یک معلم و مربی نیز شناخته می‌شد. بهاءالدین ولد در میان مردم به عنوان فردی با دانش عمیق و بینش وسیع مورد احترام بود و بسیاری از دانشجویان و علاقه‌مندان به علوم دینی از نقاط مختلف به بلخ می آمدند تا از محضر او بهره مند شوند. و مادرش معصومه خاتون از خانواده‌ای با نفوذ می آمد. خانواده او در جامعه بلخ جایگاه ویژه‌ای داشتند و به دلیل ارتباطات گسترده‌شان با دیگر خانواده‌های برجسته و نخبگان فرهنگی و علمی تأثیر زیادی بر محیط اطراف خود داشتند. معصومه خاتون زنی باهوش و فرهیخته بود که نقش مهمی در تربیت و آموزش فرزندانش ایفا می‌کرد. رومی از همان ابتدا در علوم اسلامی تحصیل می‌کرد. او تحت نظارت پدرش و دیگر اساتید برجسته به مطالعه قرآن، حدیث، فقه و دیگر علوم دینی پرداخت. این آموزش‌ها نه تنها به او دانش عمیقی در زمینه‌های مختلف علوم اسلامی بخشید، بلکه او را با تفکرات فلسفی و عرفانی نیز آشنا کرد و به زودی استعداد فوق‌العاده‌ای در شعر و فلسفه از خود نشان داد. رومی در سنین جوانی شروع به نوشتن اشعار و مقالات فلسفی کرد که نشان دهنده عمق تفکر و احساسات او بود. اشعار او نه تنها در میان مردم بلخ بلکه در سراسر جهان اسلام مورد توجه قرار گرفت و او را به عنوان یکی از بزرگترین شاعران و فیلسوفان زمان خود معرفی کرد. این استعداد و علاقه به شعر و فلسفه پایه‌گذار مسیر زندگی او شد و او را به یکی از چهره‌های برجسته تاریخ تبدیل کرد. اما زندگی رومی با دیدار غیر منتظره‌ای از شمس تبریزی در سال 1244 تغییر کرد. این دیدار در یکی از خیابان‌های قدیمی قونیه رخ داد، جایی که رومی در حال قدم زدن و تفکر بود. شمس تبریزی، مردی با چشمانی نافذ و لباسی ساده، به طور ناگهانی در مقابل او ظاهر شد. این دیدار به نظر می رسید که از پیش تعیین شده باشد، گویی که سرنوشت این دو را به هم رسانده بود. شمس عارفی سیر و گم شده بود که توسط بسیاری به عنوان فردی عجیب و غریب شناخته می شد. او به دنبال حقیقتی عمیق‌تر و معنایی والاتر در زندگی بود. شمس به رومی گفت که او نیز در جستجوی همین حقیقت است و این دو به سرعت به یکدیگر نزدیک شدند. شمس با سخنانش رومی را به چالش کشید و او را وادار کرد تا به عمق وجود خود نگاهی بیندازد. دیدار این دو نه تنها تفکر رومی را دگرگون کرد، بلکه دنیای تصوف را نیز تحت تأثیر قرار داد. رومی که تا پیش از این یک عالم و فقیه بود، به یک شاعر و عارف تبدیل شد. اشعار او که از عشق و معنویت سخن می گفت، الهام بخش میلیون ها نفر در سراسر جهان شد. این دیدار نقطه عطفی در زندگی رومی بود و او را به یکی از بزرگترین شاعران و عارفان تاریخ تبدیل کرد. شمس و رومی ساعتها و روزها با هم به گفتگو پرداختند و این گفتگوها به رومی کمک کرد تا به درک عمیق‌تری از خود و جهان برسد. این دوستی عمیق و معنوی رومی را به سفری درونی برد که تا پایان عمرش ادامه داشت. دیدار با شمس تبریزی نه تنها زندگی رومی را تغییر داد، بلکه تأثیری عمیق بر تاریخ و فرهنگ اسلامی گذاشت. این دیدار نشان داد که چگونه یک ملاقات میتواند مسیر زندگی یک فرد و حتی یک ملت را تغییر دهد.
شعر رومی به طور فزاینده‌ای توسعه یافت و در طول زمان به یکی از برجسته‌ترین نمونه‌های ادبیات عرفانی تبدیل شد. او با استفاده از زبان ساده و در این حال عمیق توانست احساسات و تجربیات معنوی خود را به شکلی بی‌نظیر بیان کند و بر موضوعاتی چون وحدت، عشق و جستجو برای خداوند تأکید کرد. این موضوعات نه تنها در شعرهای او بلکه در زندگی روزمره‌اش نیز منعکس می‌شدند. رومی معتقد بود که عشق به خداوند می‌تواند انسان را به وحدت با تمام موجودات برساند و این پیام را در بسیاری از آثارش به تصویر کشید. برجسته‌ترین اثر او دیوان شمس تبریزی مجموعه‌ای از شعرهایی است که تجربه‌های معنوی او با شمس را ثبت کرده است. این دیوان شامل غزلیات و رباعیات است که هر یک از آنها به نوعی بازتاب دهنده عشق و شور معنوی رومی به شمس تبریزی است. مجموعه‌ای از شعرهایی است که تجربه‌های معنوی او با شمس را ثبت کرده است. این اشعار نه تنها به عنوان یک اثر ادبی بلکه به عنوان یک راهنمای معنوی برای بسیاری از افراد در سراسر جهان مورد استفاده قرار گرفتند. این شعرها مملو از عشقی سوزان به خداوند است. عشق رومی به خداوند به گونه‌ای بود که او را به یک شاعر و عارف بزرگ تبدیل کرد. او با استفاده از شعرهایش توانست پیام‌های معنوی و عرفانی خود را به نسل‌های بعدی منتقل کند و همچنان الهام بخش بسیاری از افراد در سراسر جهان باشد. رومی به قدرت رقص به عنوان شکلی از عبادت پی برد. این عمل تنها یک حرکت فیزیکی نبود، بلکه سفری معنوی بود. رقص دایره‌ای که دراویش اجرا می‌کنند، نماد سفر به سوی حقیقت الهی شد. فلسفه رومی حول محور وحدت هستی می‌چرخید. او خداوند را نه به عنوان موجودی دور از دسترس، بلکه به عنوان حقیقت عمیق در تمام چیزها می‌دید. آثار او بر عشق به عنوان قدرتمندترین نیروی جهان تأکید داشت. میراث رومی تنها در شعرهای او باقی نمانده است، بلکه در شیوه‌ای که پیام او درباره عشق، وحدت و معنویت در سراسر جهان به اشتراک گذاشته شده زنده است. در کلمات رومی بگذار عشق دلیل وجود تو باشد. این کلمات همچنان منبع الهامی برای کسانی هستند که به دنبال حقیقت عمیق زندگی هستند. مسیر رومی مسیری از عشق است، مسیری از حقیقت و مسیری به سوی خداوند.